امام هادی علیه السلام ما که وقتی این پرچم در زمان غیبت از بین شما کسته برداشته میشه. پرچم و علم در من روایات امده علم که در زمان غیبت وقتی که پرچم برداشته میشه، پرچم بال میشه، در من روایت امده که علم یعنی امام زمان علیه السلام، پرچم یعنی امام زمان علیه السلام. چرا؟ چون که پرچم توحید امام زمان علیه السلام است، پرچم دین امام زمان علیه السلام است، پرچم تقوا امام زمان علیه السلام است. مو وقتی که در من زیارت جامع کبیره میخوانی، من زیارت جامع کبیره اهل بیت علیهم السلام رو میگه ای پرچم ها، ای پرچم، یعنی اینها بنیاد و اساس دین است. از او خاطر میگه اینها رو میگه پرچم. اهل بیت علیهم السلام به عنوان یک پرچم است و تمام شما خبر هستین که در ملکها یک ملک که نمایندگیش مونه در سراسر جهان، او امو نماد که نشون میده، او امو سمبل که نشون میده، او پرچم است. زنی من هر کشور از خود یک جنده داره، از خود یک علم داره. در ماه محرم ما میگن یک دیده علم رو ما برمونی، پرچم مو که است برمونی. لذا اینها نمادی از یک چیزی است که مو زیر از پرچم در زندگی مونی. منی زیارت جامع کبیره هم اهل بیت علیهم السلام را به عنوان پرچم گفته و همینطور امام زمان علیه السلام را هم پرچم که است گفته. امام هادی ما میگه وقتی که در زمان غیبت پرچم برداشته میشه، یعنی امام زمان علیه السلام در پرده غیبت موره و شما در جای ساده هستین. در من روایتی ترم ده که امام هادی ایتر میگه که از زیر پای شما پرچم برداشته میشه، یعنی در جایی که شما ساده هستین، در یک مکانی که شما متوقف شدین، پرچم برداشته میشه، پرچم غیب میشه، پرچم که است گم میشه. علامه مجلسی این روایت را بسیار عجیب واقعا تحلیل مونه و مو شما در این موضوعی که ما گفتم نزدیک مونه که مو شما باور مو زیاد شونه که ظهور نزدیک است و مو باید آماده باشیم، تیار باید باشیم. علامه مجلسی درباره زیر روایتی میگه شما میگه توخکین امام هادی تر گفته وقتی که از زیر پای شما پرچم برداشته شد، آماده باش که فرج نزدیک است. فرج مش نه بلکه، یعنی تر علامه مجلسی میگه توخکین وقتی که تشبیه داده به زیر پای شما پرچم برداشته میشه و امو زمان امام هادی گفته فرج مشنه و امام مهدی علیه السلام ظهور مونه، معنیش که تو اصلا جای تکان نخورده، از جای خود شورم نخورده، از جای خود تو اصلا حرکت هم نکرده، امام زمان علیه السلام ظهور مونه، امام زمان علیه السلام فرج شکسته مونه. طوری است که از جهت زمان و مکان، یعنی امو جایی که تو استاده هستی، زنی من برادرانی من، مگه امام زمان علیه السلام ظهور مونه. لذا روایات امزی سلسله بسیار زیاد در سلسله ظهور هم ده که ظهور را باید شما باید از دل و جان باید قبول داشته باشین که ظهور نزدیک است. زنی من برادرانی